الله قبول دارن. یکی دایجه میگه که من ربک به معنای است که تو در دنیا کی را عبادت میکردی؟ کی را معبود خود میدونستی؟ یعنی با کی سر به سجده میزدی؟ به معنای همین سوالش میکنن. یعنی در دنیا تو کی را عبادت میکردی؟ کی را معبود حقیقی خودت میدونستی؟ قبر ای شیخ یا که الله معبود حقیقی میدونستی؟ اگر انسان که الله میشناخت و فقط در یاد الله بود، فقط ذکر الله میکرد، از اطاعت الله بیرون نبود، فقط در عبادت بود، یعنی الله حقش میدونیست. حقوق الله اینه که هر چیزی که الله بگه اطاعت میکنی، امرش به جا میاری. چیزی که الله سبحانه و تعالی حرام میگه او دور میستی. و اولین سوال امین از القبر برادر، میگه پروردگاری کی تو کیست؟ اگر انسان مسلمان بود، انسانی که الله شم میشناخت، میگه ربی الله، یعنی پروردگار من الله است، او ذاتی که من پیدا کرده است، او ذاتی که برای من حیات داده است، فرزند است، رزق داده است، منو الله. یعنی تلفظ کردن الله به زبان آسان میشود. اگر در دنیا تو الله عبادت میکردی، ذکر الله میکردی، یک شیخ میگه یک انسان در سکرات الموت بود، فریاد میکرد حضرت بیا. انسان در وقت سکرات الموت تلقین کلمه‌اش که کلمه‌اش بگو لا اله الا الله، وقتی میگه که به مو آدمی میمرد تلقین کلمه‌اش میکرد، او مردک میوغید، پامیدور نایخه میسته، بودرینگ نایخه سومه، یعنی همو حیاتش همی بود در بازار فقط میوغید. بعد در وقت مردنش هم همو لفظا را تلفظ میکرد. امروز اما در دنیا الله بگیم و در یاد الله باشیم، در مرگ همو چیز ما تلفظ میکنیم. الله اکبر. و اولین سوال میکنن از الله مون میکنن. ما را ملائک سوال نمیکنه چند قسم جمع کردی، چند خونه ساز کردی، چند بیزنس داشتی، چی کارا میکردی، چند زور بودی، چند پهلوان بودی. میگه تو کی را عبادت میکردی؟ تو کی را میشناختی؟ معبودی تو کی بود؟ و دیوم سوال میگه که من دینک، یعنی دینی تو چیست؟ دین همین دین معناش چیه؟ چیزی که الله و رسولش گفت، چیزی که الله و رسولش قانون گذاری کرد، این دین است. اگر انسانی که در دین اسلام بود، پیروی از دین محمد صلی الله علیه و سلم میکرد، میگه دین من اسلام است. اسلام معناش تسلیم شدن. اسلم یسلم، اسلام تسلیم میشه. هر چیزی که الله در قرآن خبر میکنه تسلیم میشه. اسلام به معنای تسلیم شدن. وقتی که در جنگ یک گروه بقفن افتمد یک زنک شمینه، وقتی که دست برداشت یعنی تو تسلیم شده است، تو نمیپرونن. همین اسلام هم تسلیم شدن به اوامر الله، به احکام الله تسلیم میشه. الله میگه نماز بخون، تسلیم میکنی، میگه نماز میخونم. الله میگه روزه بگیر، روزه میگیری. الله میگه قدرت داشته باشی حج کن، حج میکن. الله میگه زکات بده، یعنی به حکم الله تسلیم میشه. اینا میگن اسلام، تسلیم شدن به اوامر الله، به حکم الله تسلیم میشه. و سوال سومی چی میگه که من نبیک، یعنی پیغمبر تو کی بود؟ الله اکبر. پیغمبر تو کدام پیغمبر پیروی میکردی؟ امروز هر یکی ما را در امتی کی؟ در امتی محمد صلی الله علیه و سلم. آیا با یک گفتن که من از امتی محمد صلی الله علیه و سلم هستم کافی است؟ نه والله. با یک گفتن که من از امتی محمد صلی الله علیه و سلم هستم این کافی نیست. سنت های پیغمبر را زنده میکنی. طبق پیغمبر صلی الله علیه و سلم زن میگیری، طبق گفته های پیغمبر نماز میخونی، طبق گفته های پیغمبر معامله اجتماع همه امور. برای الله سبحانه و تعالی در قرآن چی میگه؟ بهترین نمونه برای شما محمد صلی الله علیه و سلم است. ما دیگه نمونه نداریم. نمونه ابرزه دیگه پدرشن محمد صلی الله علیه و سلم دیگه یگان کس نمونه شدن نمیتونه. نه حافظ، نه رقاصه، نه یوفسی میزه، یگان کس نمونه شدن نمیشه. عبرت باید از محمد صلی الله علیه و سلم بگیریم. نمونه باید پیغمبر صلی الله علیه و سلم برای ما باشه. الله اکبر. و در اون حالتی که وقتی که ما سنت پیغمبر از زنده میکنیم، طبق سنت پیغمبر صلی الله علیه و عمل میکنیم، یعنی تلفظ کردن با جواب با سوال ملائک آسان میگره. میگه پیغمبر من محمد صلی الله علیه و سلم سنتش به جا میارم. و امین محمد صلی الله علیه و سلم است که برای این امت روز قیامت میخزه و شفاعت میکنه. دیگه پیغمبر رو و گردن نمیگیرن، پیش حضرت آدم میروند، میگن اولین آدم اولین پیغمبر هستی، بیا از این حالت از این دهشت ما را نجات بدو، برای پیش الله و از الله برای ما شفاعت طلب کن. گفت نمیتونم تو شفاعت کردن و قدرتم ندارم که به سوی الله برم از شما شفاعت کنم. برای چی؟ برای الله وقتی که من در جنت داخل کرد گفت به همین درخت نزدیک نشه، به همین درخت گفت نزدیک نشه. و من گپی الله نگرفتم، به همین درخت نزدیک شدم و الله من از جنت بیرون کرد و من حیا میکنم به سوی الله برم.
اگر چی الله گناهش مغفرت کن توبهش قبول کرد گفت من حیا میکنم امروز هزاران گناه ما میکنیم ما از الله حیا نمیکنیم در محالتی با حضرت آدم گفت من حیا میکنم که به سوی الله برم و عذر خواهی کنم که گپی الله به جا آوردم و پیش حضرت ابراهیم میروند میگه نفسی میگه منم امروز این حالت نفسی خودم محتاج به خودم داره من نمیتونم یعنی ما گذار دست و پیت برید الله هم این محمد صلی الله علیه و سلم زستو پای زنه ای الله دل این مویت مستو زستو بشیستوا دیل فراروگ محمد صلی الله علیه و سلم و پیغمبر صلی الله علیه و سلم میخواد میگه این امتی گده ما یابشین کو امتی من و الله سبحانه و تعالی میگه یا محمد بیا شفع شفاعت کن زستو پای تو زستو بشین فرینی مای بیا شفاعت که شفاعت تو قبول است الله اکبر و محمد کی را شفاعت میکنه و او دعامون روز محمد در فکر ما و شماست امروز امت محمد در چی کار است امروز امت محمد سنت محمد را ترک کرده است در دم دنیا در دم خواهشات نفسانی و محمد هم در امو حالت دهشت در امو حالت وزمینی در فکر این امت ما و شما است و الله این مقام شفاعت براش عطا میکنه و محمد صلی الله علیه و سلم شفاعت میکنه و ما دعا میکنیم الله شفاعت محمد صلی الله علیه و سلم نصیب ما و نصیب برادر بگردونه و الله دعا میکنیم یا الله دعای ما را به درگاهت قبول فرما یا الله اگر ما چی گناه ها داشته باشیم گناه های ما را به رحمتت مغفرت بکن یا الله قبر این برادر را پر نور بگردان یا الله قبر این یکی از باغهای جنت بگردان چنانچه پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگه قبر یکی از شقری های دوزخ میشود یکی از باغهای جنت میشود اولین قدمی بشریت از همین قبر شروع میشود اگر در همین جا خوب باشه عملای دیگه هم خوب میشود و برای همین ان شاء الله دعا میکنیم که الله سبحانه و تعالی همین برادر ما حاج محمدی را الله سبحانه و تعالی قبرش پر نور کنه یکی از روضه های جنت کنه همین قبرش ان شاء الله و گذشتن پوری صراط آسانش کنه و شفاعت محمد صلی الله علیه و سلم نصیبی و نصیب ما و شما بگردونه خیر برادر اومد نه اوران کویا بردا کنی نکره که نه بیا بمونه مالا کویا برد زوانی چکن